السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین، در هر جای باشین. امروز ما میخوایم از شما یک دو پیازه رسیپی نشان بدم. ما چیکن دو پیازه پختمونم. از ما باشین تا آخری ویدیو را. اول بسم الله الرحمن الرحیم. کدا ما استارت مونم یک دانه کراهی گرفتم کم کلان سایز والا. دیگه میشه که کنی کم کلان سایز باشد که او که است برد نموشه. اینالی ما که است در اینجی کم زر تیل گرفتم. اینالی ما گرم مساله را انداز مونم. من داریم تا چرق مونم تا دیر تا باشد. اینالی سیر ادرک ما انداز مونم. السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قدر ما باشین ما چیکن دو پیازه پختمونم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. کدا اینالی استارت مونم ویدیو خورم. 3-4 دانه کسته از ایلی چای میگیرم. یک نیم قاشق چای خوری ما زیره شاه زیره میگیرم، یعنی زیره سیاه. بس یعنی کسته باریک ولایش کسته دارچینی یک 2 اینچ صحیح ولایش بگیرم. بس یک 3 دانه یا 2 دانه 3 دانه صحیح است تیز پته. این مساله چاول گفته میتونین. 3 دانه از الایچی سیاه هم باشد. اگر گودن شما از گرم مساله خوش نداشتین ثابت والا باز انداز نکین. از بعد چی بس که پیاز نظر انداز کردی قد مسالهش گرم مساله کسته 2 قاشق چاول خوری انداز کنین منو. اینالی 2 میل شده. سیر ادرک را قد مساله گرم بس ما اینالی پیازا مگز مکی کٹ کده بده. بسم الله الرحمن الرحیم. کدا اینالی استارت مونم از اول از پیازا استارت مونم. ما اینالی توتال 4 دانه میدیم سایز پیاز گرفتم. بس که است این رقم باریک باریک ولا کٹ کدم. دیگه ایش را صرف یک نیم دانه زیر اشتم. بس ما شما نشان میدم قد از یک نیم دانه زیر ما چی کارنم. خود اینجا ما 4 دانه پیاز گرفتم از میدیم سایز والا. بس دیگه ایش را خوب باریک کٹ کدم. یک نیم دانه زیرش تو مخرج ما شما رو نشان میدم که ما قد از یک نیم دانه ما چی کار مونم. لازم نه که قد فول باریک کنین. کم موتا هم میتونین بس ما قد مشین کدم از خاطر باریک والا. اینالی پیازا خوب صحیح سرخ شده. ما اینالی منیزی گوشت را انداز مونم. ما در اینجی که است 2 کیلو گوشت است. 1 کیلوش ما تنها چست پیس گرفتم. 1 کیلوش ما بونز والا گرفتم، یعنی هدی والا استقامدار. بس ما اینا را بیش میکس کردم. از ما در اینجی که است 2 کیلو است توتال. اینالی خوب صحیح قد پیاز و از گرم مساله خوب صحیح سرخ مونم. باز شما نشان میدم.
که میگردیم در گوشت آب بور کده که ما رو کش کرده بودم منش کم آب بوده اینا لیون می‌کنیم زی آب خود گوشت خوب صحیح نره سرخ منم نمیخوایم که یعنی چیزا تماشا انتر براون شونه یا که سرخ شونه کچی کلر شده است چوبی کلر شونه صرف میخواد منم که یعنی آویم زی گوشت خشک شونه منیش از بعد بس مساله را انداز منم مساله آوی گوشت اموقت میگنیم که خشک شده اینا ما این مسالاتش من نشان دادم خشک مساله را انداز منم بس یک قطره آوی دیگه من انداز منم منیش تا که مساله در نخورد اینا ما گوشت را خوب قد مساله اینا خوب میکس کردم خود اینجی جایی که است ما دو دانه تماتر میدیم سایز را گرفتم اینا خوب صحیح آو کردم این نارانداز منم به زیر میگیرم سرخ منم و اینا که می‌گنیم که کم ذره روغن بر کده گریویشی بس مطلب شنی نیست که تماتر سرخ شده اینا شما هر قسم دگیر شما ملایی بوده بازم زو ملایی انداز می‌کنیم منشی ما یک کوب ملایی انداز کردم منشی دیگه اینا خوب صحیح میکس منم به شما نشان میدم خوب کامنده کده حوصله افزایی از مور کنیم تاکه مو مزید خوب ویدیو برای شما جور کده نشان بده ناموشی قد یک نیو بلو خوب انشالله دیگر از من نسلی ولا ملایی بوده میتونین شما خودون شما از برای شیر که استم بالای شیر بالکین انداز میتونین مگر کوشش کن که ور خوب صحیح پنج کن تاکن تر گل تر چیزا ولا نشنا سوجی وری نه منیشی بس ما اینا خوب صحیح اینا لینی را سرخ منم قد از کم ذره تر یک 15 منت وری این میرا تر خوب صحیح میکس منم تاکه ملایی که است آوشی برشونه من ازی قورمه‌زیشی ام بایا ملاو مشي قد يبني خلاقه ایرموگا شاهی دو پیازه اگر شما کسته ملایی دگیر شما کم بوده بس دمنیشی یک 15 دانه کاجور بگیریم قد آو گرم بگیریم و ترکین بس اورم کسته خوب مثل پیاز وری یا متر که سیر ادرک را ما اینجا کسته خوب صحیح بلند کرده بودم ام تر آو کین بس انداز میتونیم منیشی و ام کسته خوب شمایه مزیشون خوب شمایه شاهی انداز والا आणि तर कम कम रोगन बुर कदा ग्रेव्हीशी बस मा इंची करता नीम गती अजी तिजार करतम कश्मीरला फ्रेश कश्मीर आणि तर किमिंग करनेन कम जरा इनाली ग्रेव्हीशी रोगन बुर कदा एक मिनटी मलाई खूप काही मिक्स सुद्धा मनेशी बस जसा मानिम गती अजी कश्मीर करता बरून फ्रेश वाला कट करून मनेशी नालंदत करून खूप काही नाली मिक्स म्हणून بس یکی میکس شده فوراً ما بس برای سرزی مامو دیگر پیاز رو شما نشان داده بودم امور انداز منم
یک نیم دانه پیاز را ما الان دست کدام میرسه صحیح نالی میکس میلیم برای سر از ما میلیم این نالی این کتا مشه پیت پیاز است بنزی موقع گوشت رو میسلیم اگر نرم شده خسایی اگر نرم نشده بازی فلگه دور را تا بلیم کنزره زدن بلیم تاکه قد او پیاز دوباره دست کدام این پیاز را گوشتم شد صحیح نرم شده اینالی ما سلمونم گوشته اگر نرم شده بود بس بریشی آوندز نمونم اگر نرم نشده بود خو اینالی ما امو یک نیم دانه پیاز را ما گرفتم خوب صحیح کٹ کٹ کردم اون مترکی اول پیاز را کده بدم اینالی آخری تیم بنیشند از منو اینالی ما سلمونم اگر گوشت نرم شده بود خوب مزمای میتا بدم میلونی را اگر نشده بود بس یک قطره آوندز منو که یکی است بسم دادم میلم تاکی قدی ازو او کمزره خوب نرم شونه جوسی ولا نرم شونه دیگه و ما اینالی ایرا میگرم دادم میلم تقریبا یک 10-15 منت وری باز از بعد ما این سلمونم اگر چیزا اوش خشک شده بود بس تیار است امید منم ویدیوی از ما خوش آمده شد ضرور لایک کن سابسکرایب کن و قد دوستا و عزیزای خود ضرور شیر کن और खूब खूब कमेंट करा और हौसला उम्मीद मनूं वीडियो از ما خوش آمده شد ضرور لایک کن سابسکرایب کن قد دوستا و عزیزای خود ضرور شیر کن और खूब خوشنما میسیج کن منی کامنت باکس لطای ویدیوی مو تاکي حوصله افزایی از مو تاکي حوصله افزایی از مو شونه